یکی از بهترین اپ های ادیت عکس توی گوشی لایت رومه، اما بهترینش لایت روم نسخه پولیشه. بریم تو ادامه بهتون بگم چرا. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من بهزاد بیگی هستم و این کانال کانال شماست. اگر همراه هم باشید که خیلی خوشحال میشم. اپلیکیشن لایت روم یه نسخه رایگان داره، یه نسخه پولی. من یه ویدیو ساختم که کاملا نسخه رایگانش رو یاد دادم، خیلی هم ازش استقبال شده، لینکش رو میذارم اینجا. اما نسخه پولیش یه سری امکانات داره که واقعا همه چی رو ساده میکنه، انقدر لذت بخشه، انقدر راحته که هر کسی رو قلقلک میده که آقا من برم این نسخه پولی رو خریداری کنم. من توی ویدیو بهتون نشون میدم که اپلیکیشن رایت روم نسخه پولیش چه کارهایی ازش بر بیاد. ممکنه الان شما دسترسی بهش نداشته باشید، ولی ممکنه قلقلکتون بده که خریداریش کنید. خب بریم سراغ اپلیکیشن لایت روم که در نسخه پولیش همه ابزارهای این کنار فعاله. من این ابزارهایی که فعال شده رو بهتون یاد میدم که به خودی خود خیلی تأثیر دارن توی ادیت عکس. اولی ابزار سلکشن یا همون ماسکینگ. وقتی روی پلاس کلیک بکنید به شما روش‌های مختلف سلکشن یا ماسکینگ رو بهتون میگه. میگه آقا سابجکت یا انسان رو انتخاب کن، اسکای یا آسمان رو انتخاب کن، براش دستی خودت بکش چه انتخابی داری، لینیر به صورت خطی یک محوطه رو انتخاب کن، به صورت رادیال یک محوطه رو انتخاب کن، یا یک رنگ خاص رو انتخاب کن که اینو ما تو اپلیکیشن رایگانمون داریم، میتونیم یک رنگ خاص رو انتخاب کنیم، یا اینکه یک روشنایی خاص رو انتخاب کن، یا اینکه بیا یک عمق میدان خاص رو انتخاب کن. اگر فرض کنید عکس شما یک عکسی گرفته باشید که بک‌گراندتون بلر باشه یا تار باشه، خودتون شارپ باشید یا تو فوکس باشید، اینجا قابل انتخاب اینو. من میگم سابجکتم رو انتخاب کن. خب بیاد انسان رو تشخیص میده با هوش مصنوعی و انتخابش میکنه. البته که خطا داره و البته که شما میتونید این خطا رو درست کنید. سمت راست ببینید یه مثبت و منفی داره، میذاریم یکیش میشه سابترک یکیش میشه اد. من میگم از این سلکشنه میخوام کم کنم. میگه با چی میخوای کم کنی؟ میگم خب همون ابزارا رو به من بده. میگه میخوام با براش کم کنم. ببینید با براش بالا میکشم و کم میکنم به طور مثال یه زل سلکشن. حالا اندازه براشم رو چجوری میتونم تعیین کنم؟ به این صورت اندازه رو میتونم تعیین کنم، به این صورت میتونم فیدرش رو تعیین کنم، حتی پایین رو بزنم و میتونم سلکشن رو تغییر بدم. ببینید سلکشن رو با تغییرم میتونم بدم. پس این ابزار براش من. حالا میتونم زوم کنم و انتخابمو دقیق تر انجام بدم. به راحتی میتونم زوم کنم و انتخاب بهتری داشته باشم. یه ذره فیدرمو افزایش میدم. بعد دوباره زوم میکنم. فیدرم کمه از دید خودم. و دوباره انتخابمو میتونم درست کنم. حالا من دارم خیلی جمع و جور انتخاب انجام میدم، میشه خیلی کارو کرد. من اینجا دوباره ببینید بیام اینجا انتخابمو اصلاح میکنم، میگم اینجا رو درست انتخاب نکردی هوش مصنوعی عزیز، شما چون مصنوعی خیلی خوب تشخیص ندادی که این بدن انسان اینجا نیست. حالا یه پاکارم این بالا دارم، فرض کنید من اینجا خطا کردم، اینجوری خطا کردم، با اون پاکارم میتونم برش گردونم بگم آقا اینجا رو درست کن. ببینید اون پاکارم به این درد میخوره. خب فرض کنید من سلکشنمو انجام دادم و به درستی انجام دادم. اینجا ببینید اگرم دستتون خورد میتونید بک بزنید. بعد زوم اوت میکنم. خب این از این. حالا این سلکشن رو انجام دادم، روش چه کارهایی میتونم انجام بدم؟ ابزارا اون بغله. میتونی نورش رو کمو زیاد کنی، من به طور مثال نور رو کمو زیاد میکنم، یه سر کانتراست میدم. دیگه اینا رو قبلا گفتم دیگه، هایلایت و شادو و وایت و اینا رو همه قبلا گفتم، خبر رو بلدید. تو در واقع قسمت قبلی لایت روم، اپلیکیشن لایت روم. بیام اینجا یه ذره کنتراست میدم، بعد بیام رنگش رو یه ذره زیاد میکنم، چون در نهایت هم میخوام رنگ رو زیاد کنم دیگه. اینجا تمپرچر تید داریم، سچوریشن داریم، هیو داریم. یه ذره هیو رو بیارم روی منفی مثلا 4 و کالر داریم. و دوباره اینجا ببینید تکسچر داریم، میتونم تکسچرش رو بیشتر کنم، کلاریتی داریم، کلاریتیش رو بیشتر کنم، دیهیز داریم، ببینید همه اینا هست، شارپنینگ داریم، میتونم شارپش کنم، اون نویز ریداکشن میتونم کمش کنم. اینجا حالا اگه میخوای در واقع انگلیسیشو بگی بویر داریم، بویر تبون در واقع راهروهایی که توی عکس درست نمایش نمیده، یا چارخورایی که درست نمایش نمیشه نمایش نمیده. و گزینه بعدی دیفریج داریم، دیفریج هم در واقع لبه ها رو کم و زیاد میکنه که ما اینجا باهاش کاری نداریم. حالا انتخابمو انجام دادم، کارامو روش کردم، اوکی رو میذارم. ببینید قبل و بعدو ببینید،
من فقط انسان رو انتخاب کردم و سوژه رو انتخاب کردم و رو اون سوژه کار کردم. یعنی دیگه من نگفتم شدوهای کل تصویرم رو زیاد کن تا در واقع تصویر من و دوستم روشن بشه، فقط خودمون شدوها رو زیاد شده و پر دورتر شدیم. این از یک سلکشن. و یک سلکشن دیگه میزنم، دوباره پلاس رو میزنم، یعنی دفعه آسمون رو انتخاب کن، ولی احتمالا اشتباه انتخاب میکنه چون آسمون با دریا نزدیکه و رنگش هم نزدیکه و اشتباه انتخاب میکنه. ولی تو عکسای دیگه که من اولش 10 تا کار کردم، آسمون رو به دقت انتخاب میکنه. این تنها جایی بود که آسمون رو خراب کرد چون نزدیک دریاست. خب میگم خب میخوام اصلاحش کنم، چیکارش کنم؟ بیا منفی رو میزنم، سابترکت رو میزنم، با براش اون پایین رو حذف میکنم به راحتی. اون پایین رو من حذف کردم. خب حالا آسمون رو میخوام چیکار کنم؟ با آسمون رو خب یه ذره آبی تر کنم، بعد بیام یه ذره سچوریشنش هم کم کنم، بعد بیام توی ارزم به حضور شما اینجا یه ذره تکسچر و کلاریتی شو ببرم بالا، دیهیزم بکنمش که در واقع اون مه و از بین ببرم توش، و حالا همین کافیه فعلا. اینو انجام میدم. اینو از سلکشن آسمون، ببین قبل و بعد آسمون و اشخاص. دوباره یه سلکشن یا یه ماسکینگ اضافه میکنم، مثبت رو میذارم. این دفعه چیکار میخوام بکنم؟ این دفعه میگم یه تم رنگ رو انتخاب کن. قبلا این کارا میکردیم با نه با یه ابزار، با یه ابزار دیگه. خب یه تم رنگ رو انتخاب میکنم، این پایین با نوار لغزشی پایین میتونم اون تم رنگ رو افزایش کاهش بدم. میتونم الان اینجوری بگم الان با دریا رو انتخاب کردم تقریبا. خب حالا بیام اپلای رو میزنم. حالا میگم این دریا رو برام چیکار کن؟ یه ذره سبزترش کن، یه ذره آبی ترش کن، و حتی یه ذره تیره ترش کن. بیام اینجا یه ذره تیره ترش میکنم. اوکی میزنم. ببینید چقدر تفاوت آسمون، دریا و اشخاص توی صحنه. حالا باز میگم یه سلکشن یا یه ماسک دیگه میخوام بزنم. این دفعه میخوام چیکار کنم؟ این دفعه میخوام یه لینیر بزنم. لینیر رو ببینید، میگم میخوام از سمت راست نور بزنه به عکس. خب عجیبه، این نوره باید یه ذره زرد باشه دیگه، یه ذره روشن. واو چقدر عالی شد. اینم از این. حالا من میگم این پایین رو میخوام چیکار کنم؟ پایین رو میخوام تیره کنم. دوباره بیام یه دونه ماسکینگ جدید، یه لیریر از پایین به بالا. خب این پایین به بالا قراره چی بشه؟ یه ذره به نظرم سرد بشه، یه ذره روشنش کم بشه. خب به به، اینم عالی شد. خب اینم از این. حالا دیگه میتونم چیکار کنم؟ حالا من میگم یه ذره این پوشالای بالای سرم و تره درخت و در نقاط هایلایتش رو بیشتر کنم، در واقع هایلایتاش رو بیشتر کنم. این دفعه چه سلکشنی بزنم؟ این دفعه دوباره میام سلکشن یه پلاس میذارم، میگم این دفعه از چی استفاده کنم؟ لومیننس استفاده کنم. اگه لومیننس استفاده کنم همه یه هایلایت ها رو میگیره. میام از براش استفاده میکنم، یه ذره زوم میکنم که کارم دقیق تر باشه. براش رو اینجوری میذارم، خیلی براشش بده به نظرم. چرا؟ باید یه سلکشن براش، میگم یه ذره فیدرش رو بیشتر کن. فیدرش رو بیشتر میکنم، اینجوری انتخابش میکنم. خب خیلی سریع، حالا نمیخوام وقت رو بگیرم، اینجا انتخاب میکنم. میام تره درختم یه ذره انتخاب میکنم، یه ذره از تره درختم انتخاب میکنم. خوبه، یه ذره این برتر. خوبه، حالا میگم این تنه درخت رو میخواستم چیکار کنم؟ میخواستم یه زوم آوت کنم. ببینید میخواستم هایلایت هاشو زیاد کنم. ببینید هایلایت هاشو زیاد میکنم، یه ذره وایتش رو زیاد میکنم، حتی بلکش هم یه ذره زیاد میکنم. حالا ببینید چه اتفاقی افتاد. یه نمورم روشنش میکنم خیلی کم. ببینید قبل بعد، به به، عالی شد، عالی شد. حتی میتونم توی انتخابم یه ذرم شارپنس رو زیاد کنم، یه ذرم کلاریتی رو. ببینید چقدر خوب شد. خب ابزار بعدی ابزار هیلینگ. این پایین رو ببینید، سیماره یه ذره خرابه. خب دستم خورد این باید بک بزنم. خب بک رو زدم، میام این پایه یه ذره اندازش رو زیاد میکنم، میگم این خرابیه رو از بین ببر، حذفش کن، تموم. اون خرابیه هم برای ما از بین برد. ابزار بعدی که اینجا فعاله این ابزار جیومتری، و توی ابزار من میتونم بگم آپرایت رو میذارم. میگه از لحاظ افقی عمودی خودت کنترل کن، خط افق رو صاف
قرار بده، و الا که با اینجا یا حالا با ابزار دیگه، اینجا داریم دیستورشن داریم، ورتیکال داریم، هوریزونتال داریم، روتیت داریم، اسپکتش رو میتونیم تغییر بدیم، اسکیلش رو میتونیم تغییر بدیم که الان من اسکیل رو درست میکنم از دید خودم، میتونیم از x و y حرکتش بدیم که من بیارمش اینجا، میتونیم از y هم حرکتش بدیم که از دید من اینجا مناسبه، و تمام، قبل بعد. حالا من میتونم برم رو چیزایی که قبل الان یاد گرفتم کار کنم، به طور مثال رنگش و نورش رو بهتر کنم، به طور مثال میتونم بیام توی کالر مثلا رنگ زرد پیرنم رو یه ذره نارنجی تر کنم، یا بیام کلا غلظت رنگم رو بیشتر کنم، و کارهایی که قبلا یاد گرفتی بشون، و حالا میتونید کاملا خروجی رو ببینید. خب امیدوارم این ویدیو به درتون خورده باشه، اگرچه ممکن اپلیکیشن پولی لایت روم الان شما نداشته باشید و دسترسی بهش نداشته باشید، ولی حداقل میدونید چه کاری ازش بر بیاد. شاید طبق نیازتون خریداری کنید، و طبق معمول امیدوارم سلامت باشید. سلامتی توی دنیا از همه چیز مهمتره. با امید ایران آباد و آزاد و بدور از دروغ. موفق باشید.